کسی میتونه حدس بزنه که قطعه‌ای که شنیدیم از کیه؟ مطمئنم که متوجه حال هوای شرقی قطعه شدین. اما اگه 4-5 سال پیش یه کسی از من میخواست حدس بزنم که آهنگساز این قطعه کیه، شاید کمی دچار مشکل میشدم. به دلیل اینکه در طول سالهای زیادی که به نوازندگی پیانو مشغول بودم، تمرکز اصلیم روی موسیقی کلاسیک غربی بود. اما حدود 4 سال پیش این مسیری که من به عنوان نوازنده در پیش داشتم دچار یه تغییراتی شد و به طرز خیلی جالب این درست زمانی اتفاق افتاد که من برای ادامه تحصیلات موسیقی از ایران خارج شدم و رفتم انگلیس. بعد از چند هفته که با معلم پیانو انگلیسیم کار میکردم یه بار از من سوال کرد که آیا آهنگساز ایرانی هست که قطعه بر پیانو نوشته باشه؟ و از من خواست که چند تا از این قطعات رو پیدا کنم و ببرمش نشون بدم. این اتفاق تبدیل شد به شروع آشنایی من با بسیاری از آهنگسازهای ایرانی. قطعه که در ابتدای صحبت هم شنیدیم از یک آهنگساز ایرانی به اسم امین‌الله حسین. این قطعه حدود 60 سال پیش نوشته شده و اولین قطعه ایرانی بود که من شروع کردم به اجرا کردنش در کنسرتام در کنار آثار موسیقی کلاسیک غربی. یکی از مهمترین دلایل من برای انتخاب امین‌الله حسین این بود که حسین یکی از اولین موزیسین‌های ایرانیه که موسیقی ایرانی رو به غربی‌ها معرفی میکنه و به 2 طریق همین کار انجام میده، هم به عنوان نوازنده هم به عنوان آهنگساز. از سال 1927 به بعد شهرت زیادی پیدا میکنه در پاریس به عنوان نوازنده تار و کنسرت‌های زیادی به عنوان تارنواز برگزار میکنه. همچنین وقتی که از کنسرواتوار پاریس فارغ التحصیل میشه در رشته آهنگسازی، با وجود اینکه آهنگسازی غربی خونده بود، شروع میکنه به استفاده از المان‌های مختلف موسیقی ایرانی در آثارش. زمانی که من شروع کردم به ادغام آثار آهنگسازهای ایرانی و غربی در پروگرام کنسرتام، با نظرات مختلفی مواجه میشدم از جانب شنونده هام و برای بسیاری از شنونده هام ایران به عنوان کشوری که درش موسیقی کلاسیک وجود داره ایده عجیب و غریبی بود. و یادمه که در پایان یکی از کنسرتام یک گروه 3-4 نفر از شنونده هام که انگلیسی بودن اومدن به من گفتن که خیلی پروگرام جالبی بود، ما نمیدونستیم ایران موسیقی کلاسیک داره و از من این سوال پرسیدن: چه چیزی این قطعات رو که بر پیانو یک ساز غربی نوشته شدن ایرانی میکنه؟ در اون زمان به نظر من خیلی سوال عجیبیه، شاید برای اینکه در ذهن من خیلی واضح بود چه چیزی ایرانیشو میکنه، اما این سوال و سوالات دیگه از این دست که مکررن از من پرسیده میشد منو به فکر واداشت که
درسته که اجرا کردن یک موسیقی روش خیلی خوبیه بر معرفی موسیقی، اما کافی نیست. کار تحقیقی و آکادمیک به اندازه اجرا کردن میتونه در معرفی یک موسیقی تاثیرگذار باشه و این همون چیزی که ما درش دچار کمبود هستیم. حتی نوازنده ها برای اینکه بتونن درک خوبی از یه قطعه داشته باشن و ایده هایی که آهنگساز در اون قطعه داشته پیدا کنن، نیازمند مطالعه و تحقیقن در مورد اون قطعه و آهنگسازش. چرا که آهنگسازها برای انتقال افکار و احساساتشون به شنونده ها روی نوازنده ها حساب میکنن. بنابراین یک نوازنده نیازمند شناختی به مراتب فراتر از صرف به ساده درآوردن نوت ها روی سازشه. در قطعه امین‌الله حسین هم اگه ما نگاهی فرای زدن نوت ها داشته باشیم، ایده های بسیار زیاد و جالبی پیدا میکنیم. حالا چند تا از این ایده رو با هم بهش نگاه میکنیم. قسمت‌های مختلف قطعه میتونه یادآور موسیقی آهنگسازهای غربی باشه. مثلا قطعه با ایده شبیه به پرلود 20 شوپن شروع میشه. شوپن آهنگساز لهستانی. قطعه حسین اینطوری شروع میشد اگه یادتون باشه. حالا پرلود 20 شوپن. یا در یه جای دیگه از قطعه حسین یک پاساژ تند بود از بالا به پایین پیانو که اینطوری بود. این الگو رو در موسیقی دبوسی آهنگساز فرانسوی زیاد می‌بینیم. مثلا در قطعه استامپ همچین چیزی داره. مثالای زیادی میشه زد از شباهتایی که موسیقی حسین با آهنگسازهای غربی داره. به دلیل اینکه از نوجوانی در اروپا زندگی کرده بود و در اونجا هم تحصیلات موسیقیش رو انجام داده بود. اما حتما این سوال براتون پیش میاد که پس چه چیزی اون حال هوای موسیقی ایرانی رو ایجاد میکنه در آثارش؟ در این قسمت از قطعه که همچین چیزی داشتیم. فواصلی که استفاده شده ایناست. موسیقی که استفاده از این فواصل ایجاد میکنه برای یک شنونده غربی، خارجی و بیگانه است، در صورتی که بر ما کاملا آشناست. در واقع با استفاده از این فواصل یا گام، آهنگساز شنونده رو به یک فرهنگ دیگه میبره. یا در یه جای دیگه یه همچین چیزی داشتیم. در اینجا من یه الگوی تکرار شونده دارم در دست راستم و یک ملودی در دست چپ. برای اونایی که با موسیقی ایرانی آشنا هستن، این میتونه بلافاصله یادآور چهارمضراب باشه. مثلا چهارمضراب بر سنتور. و این الگویی که حسین در آثار زیادی ازش استفاده کرده، البته به شکل‌های مختلف، اما نهایتا ایده ثابتیه. مثلا شروع کنسرتو پیانوی شماره 3 هم اینطوری شروع میشه که یک نوت تکرار شونده وجود داره و یه ملودی روش قرار میگیره. اینطوریه. اما شاید همه رفرنس ها به موسیقی ایرانی انقدر واضح نباشن و پیدا کردن این ایده ها در آثار بعضی از آهنگسازها نیازمند مطالعه و تحقیق بیشتریه. علیرضا مشایخی یکی از همین آهنگسازهاست. مشایخی پایه‌گذار موسیقی کلاسیک مدرن هست در ایران و به همین منظورم ارکستری رو پایه‌گذاری میکنه به اسم ارکستر موسیقی نو.
در آثارش که ملهم از موسیقی ایرانی هستند، یکی از مهمترین ویژگی هایی که وجود داره استفاده از چند صدایی ایرانی به جای هارمونی یا پلیفونی غربیه. یه قسمت خیلی کوتاه از یه قطعه‌اش اجرا میکنم. در این قسمت علاوه بر استفاده از چند صدایی ایرانی از یک تم فولک کردی استفاده کرده. اصل این تم نسبتاً ریتمیکه، اینطوریه. اما مشایخی از این تم به شیوه خودش استفاده کرده. اولا که فقط از یه قسمت از تم استفاده کرده، کلش رو ما نمیشنویم. و همین که کندتره، همین که بیشتر آوازیه تا ریتمیک. با هم بشنویم. موضوعی که توجه بسیاری از آهنگسازها به خودش جلب میکنه، به ویژه از قرن 20 به اینور، موضوع ویرچوزیتی یا در واقع میزان تکنیکی یا چالش برانگیز بودن یه قطعه است، به خصوص بر ساز پیانو. بهزاد رنجبران، آهنگساز ایرانی مقیم نیویورک، آثار زیادی داره به حال هوای موسیقی ایرانی و ویرچوزیتی یا چالش برانگیز بودن از ویژگی‌های بارز این آثاره. یه قسمت خیلی کوتاه از یه قطعه‌اش رو اجرا میکنم، اما به خاطر نشون دادن قسمت‌های سخت و تکنیکی نیست که اجراش میکنم، بلکه برای اینکه ببینیم چطور موسیقی ایرانی در ساختار ریتمیک این قطعه تاثیرگذار بوده. ریتمی که رنجبران استفاده کرده به ریتم رنگ معروفه که فکر می‌کنم همون میشناسیمش. اگه بشنویم حتما میشناسیم. ریتم رنگ همچین ریتمی. اول با دستم نشون میدم. یه بار دیگه. حالا قطعه رنجبران. کاری که من امروز انجام دادم در این زمان کوتاه این بود که یه بخش خیلی کوچیکی از نتایج تحقیقاتم در ارتباط با چگونگی اجرای این آثار با شما در میون گذاشتم. اینو تحقیق در موسیقی به اسم پرفورمنس ریسرچ یا تحقیق در مورد چگونگی اجرا شناخته میشه و سالهای ساله که به کمک موزیسین‌های غربی میاد، اما اینو رفرنس ها یا اینو تحقیق در ارتباط با آثار آهنگسازهای ایرانی وجود نداره و خیلی وقتها نوازنده های ایرانی یا خارجی اگر به خود آهنگساز دسترسی نداشته باشن و حدس بزنن که چی رو چطور اجرا کنن. دقیقاً به همین دلیل من شروع کردم به فعالیت در این زمینه در ارتباط با آثار آهنگسازهای ایرانی و درسته که اینو تحقیق هنوز یک کمی جا نیافتاده است در ارتباط با موسیقی ایرانی، اما نکته جالب در مورد همه کارهای تحقیقی اینه که هر کاری که انجام میشه تبدیل میشه به زیربنایی برای کار بعدی و خیلی وقتا زودتر از اون چیزی که فکرشو میکنیم این تحقیق در ابعاد مختلف رشد و گسترش پیدا میکنه. یکی از مهمترین چیزهایی که من در طول این چند سال که در این زمینه کار میکردم یاد گرفتم این بود که هر کدوم از این آثار یک بخشی از وجود ما و فرهنگ ما رو در خودش جای داده که خیلی وقتا پنهانه در این موسیقی. آشکار کردن این ایده های پنهان این فرصت رو میده به بسیاری که به دلایل مختلف با این موسیقی بیگانن که با ما، موسیقی ما و فرهنگ ما آشنا بشن. خیلی ممنونم از توجهتون.